دستگیری شما بهر بهبودی فعالیت ماست. هفتم سوال وسعت یافته و یا هفتم نقطه نظر که از جانب نامسلمانان نادرست تصور شده است چنین سوال است که چرا اسلام زنان را ظلم میکند، مجبور میکند آنها را تا که سرهایشان را پوشانند؟ چرا اسلام زنان را ظلم میکند، مجبور میکند که آنها حجاب کنند؟ پیش از آنکه محاکمه رانی سبب‌های حجاب کردن را آغاز نمایم، اجازه دهید تا وضعیت زن را در تمدن‌های قدیم تحلیل کنیم. وقتی که ما تاریخ تمدن بابلی را می‌خوانیم، ما می‌بینیم که با زنها چگونه مناسبت بد داشتند. اگر نفر آدمکشی می‌کرد، پس برای او جزا زنش را می‌کشتند. آنها چنین قانون داشتند. اگر به تاریخ تمدن یونانی قدیم که همچون یکی از تمدن‌های بزرگ معروف است نظر کنیم، می‌بینیم که آنها به زن خیالی با نام پاندورا باور داشتند که گویا با سبب آن در جهان تمام بدبختی‌ها پیدا شده است. در آن تمدن بزرگ یونان قدیم زن همچون اشیا برای کیف و صفا و حلاوت بود. در بین آنها فاحشگی بسیار وسعت یافته بود. وقتی تاریخ تمدن رومی‌ها را خوانیم، حتی در تمدن رومی‌ها نیز به زن پست می‌نگریستند. بد اخلاقی و فاسقی در جمعیت بسیار پهن شده بود. وقتی تاریخ تمدن مصری را می‌خوانیم، زن همچون بدی حسابیده می‌شد و او را اسباب شیطان می‌نامیدند. وقتی به تاریخ تمدن عرب‌ها قبل از نازل شدن قرآن نگریم، ما می‌بینیم که عرب‌ها دختران نوزاد خود را زنده به گور می‌کردند. الحمدلله و باز هم الحمدلله که این تجربه بیرحمانه بعد از نازل شدن قرآن خاتمه یافت، با وجود اینکه وضعیت در دیگر دولت‌ها عوض نشده بود. اسلام الحمدلله که زن را با قدر کرد. محمد صلی الله علیه و سلم، پیامبر محمد درود بر او، سبب اساسی آن گشت که زن حقوق خود را صاحب شد. و بعد از آنه که اسلام به زن حقوقش را مهیا کرد، اینچنین اسلام به زن راهی را نشان داد که زن با آن راهها میتواند ناموس و قدر و قیمت خود را نگه دارد. از این رو حجاب کردن به زن فرض شد که او حقوق خود را نگه دارد و دوباره به زمان بیقدری پیشینه برنگردد. عادتا آدمان حجاب زن را محاکمه رانی میکنند، لیکن الله سبحانه و تعالی در قرآن مقدس حجاب مرد را اول فرض کرده است، بعداً به زنان حجاب را فرض کرده است. قرآن در سوره 24 آیت 3 میگوید: به مردان مؤمن بگو که نگاه خود را پایان کنند و شرمگاه خود را نگه دارند. هرگاهی که مرد با زن نگرد و هر گونه فکرهای ناپاک به سرش آید، او باید نگاهش را پایان کند. این را قرآن میگوید. روز یک مرد مسلمان به زن طولانی نگاه کرد. من به او گفتم: برادر چیکار میکنی؟ این در اسلام حرام است. او به من گفت که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است که نگاه اول بخشیده می شود، نگاه دوم جایز نیست. من باشم حالا نگاه اولم را نیمش را نکردم. وقتی که پیامبر گفت که نگاه اول بخشیده می شود و نگاه دوم جایز نیست، او در نظر داشت که اگر ناخواست نگاه به زن افتاد، پس باید تو نگاهت را پایان کنی و دوباره نگاه نکنی. این معنی آن را ندارد که تو 10 دقیقه به زن نگاه کنی و باز بگویی که حالا من نگاه اولم را انجام ندادم. آیت دیگر قرآن سوره نور آیت 31 درباره حجاب برای زنها سخن میکند. هرگاهی که زن به مرد می‌نگرد و فکری بد میآید، باید نظر خود را پایان کند. در عموم 6 معیار اساسی عاید حجاب در قرآن و حدیث آمده است که به چگونگی لباس تعلق دارد. یکم این درازی لباس است. برای مرد باید لباس بدنش را از ناف تا زانو بپوشاند و برای زن تمام بدنش را بپوشاند بغیر از روی و دستانش. 5 معیار باقی مانده برای مرد و زن در عموم یک خیله می باشد. معیار دوم لباسی که مرد و زن می پوشند باید گشاد باشد و به تن چسبیده نباشد و بدن را جدا نکند. سوم لباس باید که شفاف و تنوک نباشد تا اینکه از آن بدن عیان نباشد. چهارم لباس نباید که رخشان و دقت جلب کننده جنس مقابل باشد. پنجم لباس باید که مانند نباشد به آن لباسی که جنس مقابل می پوشد و ششم لباس نباید به مانند لباس مخصوصی نامسلمان باشد. این است 6 معیار اساسی حجاب عاید لباس پوشی. اما این حجاب کامل را تشکیل نمی دهد. حجاب کامل بغیر از حجاب لباس پوشی اینچنین اخلاق، رفتار، مناسبت و نیت شخص را نیز در بر میگیرد. بغیر از حجاب لباس
همچنین حجاب چشم، حجاب دل، حجاب عقل، حجاب فکر نیز وجود دارد. آن حتی طرز گفتگو، طرز رفت و آب و رفتار انسان را در بر میگیرد. این است حجاب کامل. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی و دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم؟